What's your father's job? Procuratore. Sorry? بابا انتو نمیتوانی. بریم سراغ مرحله بعدیمون. باز هم توضیح نمیدم، خودتون میخونید میفهمید. صحیح. ارادت. Let's go. دوباره از این نامه واسمون گذاشتین. سالاد شیرازی. سالاد شیرازی. 2 تا کاغذ از توی کاسه برداشته و با استفاده از آن به خلاقیت خودتان سالاد شیرازی درست کنید. 4 دقیقه زمان دارید. زمان شما شروع می‌شود. دنباریک. سیخ چوبی. سیخ چوبی یعنی چیه؟ پیچ‌گوشتی. با اینا من بعد سالاد شیرازی درست کنم؟ سیخ چوبی. دنباریک. پیچ گوشتی، چوب بستنی. میشه سریعتر وسیله‌های منو بدین؟ حاجی پشما. تمیزن؟ تمیزه شستینش؟ Women. چرا همچینه؟ الان 4 دقیقه زمان هم داره میره. ما رو به چه کارهایی وادار می‌دارید؟ من حقیقتا استعداد زیادی تو آشپزی ندارم. دارم کوچیکم خورد میکنم. حال کنی. باز شو. با سیخ که نمیتونم کاری کنم. بعد همه مواد استفاده کنی؟ دیگه بالاخره سالاد شیرازی دیگه چند دقیقه سالاد شیرازی گذاشته. هیچ چیزی سوالی نیست. انسانی و اخلاقی نیست. پکوندی خیال. خبری نیست کی به کیه. 4 تا دونه خیار توش باشه اوکی. دارم کور میشم. 2 دقیقه زمان فقط گوجه برد. تزیینم دارید میکنید برام. چیکار کنیم دیگه؟ آقا دوربین رو وقتی که پیچ گوشتی میدین به آدم همین میشه. این فصل گوجه‌هاش هم سفته. آقا پیازه حیفه داریم این کارش میکنیم. این پیاز حرمت داره. درود به مرام، درود به عظمتت. ای وای 6 کیلو نمک ریخت توش. نمکم اینجا موند. خسته نباش. حرفی سخنی؟ بفرمایید. هنرمند. خدا لعنتت کنه آجانشان. آره دیگه خوشگلیش دیگه. اصلا تایش تموم. نمک و آب هم اگه میخواییم بزنیم بهش خوشمزه تر میشه. خسته نباشید. سلامت باشید. کردید، کثافت کاری کردید، اساسی زحمت کشیدید، دستتونم درد نکنه. میریم سراغ امتیازدهیش. از کمترین امتیاز براتون میخونم. زینب. عکسش هست توی این دوربین میبینید. این خوشگلی با چه پیشگوشی افتضاحه دیگه، دارید میبینید دیگه، دارید با پیشگوشی میبینید. به ترزی میتونی در بیاری؟ خیلی درشت بود، خیلی افتضاح بود. خب جویده میشه. اینو میجوی تو. من گذاشتم که از اصلا کار اصلا یه بکشی. سری تو تستش نکردی. ما پشت صحنه شیرازی داریم، دارن نظر میدن امتیازا رو اینا دادن. بعد تستش من می‌کردی. اون کثافتی که تو درست کرده اینجا تست کرد. به شما 6 میدیم. 6؟ بله. با پیشگوشی من همه زدم تو گوجه 6؟ ارشیا بفرمایید. تزیین کردی؟ قشنگم بود. خیلی قشنگ بود. عکسش هست آره میبینید؟ بله. خیلی هم زایه. این هم خیلی درشت بود. بله. خیلی افتضاح بود خیلی همچنان. به شما هم 8 میدیم. 8؟ آقا من اعتراض دارم. بابا چقدر تو اعتراض میکنی؟ اونو چیکار کنی؟ اعتراض داره کلا. نفر بعدی سهند عزیزم. تزیین داشتی اما حالا به نسبت ارشیای کوچولویی ریزتر بودی.
و چون سالاد شیرازی خشنه. نکتهش اینه که ریز باشه و ظاهرش کلا ریز بودن و اینا مهمه، برای یه نمره از ارشیا بیشتر به شما میدیم، به شما 9 میدیم. مزخرف درست کردی دیگه. و به شما به خاطر ریز بودن و خوشگل‌تر بودن و حالا مثلا شمایل سالاد شیرازیت به شما نمره کامل رو میدیم، 10 میدیم. اعتراض دارم. غذای شیرازی گذاشتید یه لحظه. بفهم. شما غذای شیرازی گذاشتید، یک فرد شیرازی آوردید غذا درست کنید. شما مفتوش میذار. آقا یه لحظه شما مفتوش میذارن که من درست نکنم. بچه‌ها خیلی با هم حرف میزنید. تک تک اعتراض. بفهم. چی؟ کوین. آها. کوین سالاد شیرازی هم. اصلا شیرازی نیستم ولی غذا رو دوست دارم. غذا زیاد درست میکنم. آره من شاهد بودم. نزن رو میز. ما غذا رو می‌بینیم جیغ می‌زنیم فرار می‌کنیم. یه جور غذا رو دوست دارم. الان مثل اینجوری که من درست میکنم مگه شیرازیه؟ بریم سراغ مرحله بعدی. ایشالله که به خیر بگذره. ببینیم که چه میکنید. بسم الله. بریم تو کارش. سوالات رو از شخص روبرو به انگلیسی بپرسید. بیشترین جواب درست برنده است. زمان 5 دقیقه زمان شما شروع می شود. های. Hi. How are you? What's your name? Ben. هلو. فارسی بلده؟ گو سلام. Are you ready to start? What's your father and mother's opportunity? بابام خونه الفولي وامي مدرسة متاع فرنسا. What's your father's job? تركوا الطايرة. Sorry? بابام ترون متاع ولي. What is your father or your mother's profession? Mon père est entraîneur de volleyball. منم سرگشته حیرانت بچه من هول شدم نمیتونم بچه. Your father, I didn't get it. Entraîneur volley. Entraîneur volley. اوکی. یه چیزی بود که گفت مامانش مثل این که زبان فرانسه درس میده، باباش هم آنترونوم پوله. Can you say it again and slow? بابا entraîneur متاع volleyball. Again please. Okay. It's your father or mother? Mon père. جوابش والیبال بود، باباش والیبالیست بود. What's your favorite color? Violet. بنفش. Green. Non. زرد میشه بکنم. Green. Violet. نزدیکای مشکیه. Violet. Violet. بنفش دوست دارم. What is your biggest dream? يكون أباهي. It's about money or it's about love, making family. تكون bon père. What is kompochbach? نكون bon père. What? نكون bon père. Kompompach. نكون Inkon. bon père. Inkon. For graduation from university? No. Can you ما explain? نخسرش أعز الناس لي. Explain it. ما نخسرش معناتها الشخص اللي أنا نحبه اللي ما يموتش. میگه میخوام کسی که منو دوست داره رو بکشم. شغل خیلی خوبی گیر بیاره؟ ورزشکار بشی؟ لا. ماشین بخری؟ لا. فارسی هم بلدی؟ لا. چرا میگی نه؟ من صدا شما رو ندارم وقتی نمیدونم چی میگه. Concentré. باش نولي bon père. Bon. Regarde. Bon اوکی. père. الان به چه زمانی داری حرف میزنی؟ What's your biggest fear? نخسر الناس اللي قلتهم لك، نخسر الناس اللي نحبهم. Explain more. نخسر عائلة. العائلة متاعي أنا نخسرها يموتوا. یه از مردن میترسم. Height, لا. sea, لا. ocean. لا. نخسر الناس اللي عزوا عليا. ای خدا. شکست عشقی. What is the most annoying things that one can do? 13 ans. Can you explain it? كي واحد يكون عندي صاحبي فهمتني مون امي يجي يغدرني مثلا نجيب سكينه ويطعني من الثاني. میگه که چاقو بزنه تو پهلو من ناراحت میشم. چیزای بیادبی داره میگه. 13 ans. 13 ans. Lying. لا. خزون. 13 ans. خزون. What's خزون؟ يكون عندك صاحب ويغدرك. خنجر از پشت زدم. خنجر از پشت میشه. فکر کنم ازش از پشت خنجر زدن باشه. Thank you. Oh, you didn't help me.
دوستان زبان جدید یاد بگیرید. خیلی کاراتون زشته. خیلی. خیلی خسته نباشید. سلامت باشید. مرسی. چطور بود؟ حرفی سخنی چیزی داری؟ والا من اعتراض زیاد اگه درست امتیاز بدید من اعتراض دارم که چرا چقدر؟ بفهم. کسی که 7 زبان دنیا رو بلده ما انگلیسی حرف بزنه. الان کجا اینا سخته؟ چرا من باید عربی بدونم؟ مأموریت بود دیگه بالاخره. بالاخره من اعتراض میتونم. بله اعتراض کرده دیگه ما. با جناب آقای جمع موافق هستم. برای اولین بار تو زندگی. جناب آقای چی؟ چیز بدی شنیدم. آقای جمع هستم. من فامیلی جمع ارشد جمع هستم. من اصلا این افتضاحی شنیدم دوستان. خیلی خوب. بریم ذهن منحرف میشه. من درخواست کنم مجری عوض کنیم. تقریبا همه این درخواست رو کردن تو برنامه. بریم. آقا نمره میدم از آخرین نفر باز نمره میدم سر این آیتم. ارشیا بفرمایید. کلن یک دونه سوال رو تونستی جواب بدی و خب هر سوال 2 نمره داره. 2 شدم؟ 2 شما 2 بعدی به خدا جرئت نمی‌کنم بگم زینب خب 3 سوال رو جواب دادی. خب این هم 6 تا بود دوباره. 3 تا میشه 8 تا. میشه 6 تا؟ یعنی ایشون 6 شد؟ نه ببین ریاضیات ضعیفه. 3 تا میشه 6 تا دیگه. 16 تا میشه. دفعه 2 شما 3 سوال رو جواب دادی 6 نکن دست به چیزی نیست. زینب 6 حق بچه خورده. بعدی بچه هم نیست. بعدی 2 سوال شو. پرنیا 4 تا درست 8 ماشاءالله. و بعدی آقا سهند عزیزم شکریم. 4 درست نه چند درست؟ 5 5 درست درست داشت کم می‌کرد. 5 درست معذرت می‌بینی؟ سهند 5 درست و نمره کامل 10 مال سهنده. بریم سراغ اعلام برنده. بریم. دوست دارید برنده رو اعلام کنید؟ بله، حدسی ارشد دارید؟ ببره. حدسی دارید؟ بله من حدس دارم. بفهم. قطعا من اول نیستم. تو جایزه بعد حدستون چیه؟ نه یه اتفاق نظری باید داشته باشین سر برنده دیگه. به نظر من اول از همه باید به خدا ایمان داشته باشیم. اینو که بزنیم کنار برنده به نظر من شاگردای فرد. استاد توسی بودن. اختیار دارم. از نفر آخر نزن آقا اینقدر سر صدا نکن کچلمون کردی. از نفر آخر میخونم. نفر آخر این مسابقه با احترام ارشیای عزیزم شما نفر آخر شدی. آخه چی هم آوردین آخه؟ من جایزم. پاشنکش شما نفر آخر. نفر چهارم چی؟ سوم ببخشید من از ریاضیم فوق العاده است. نفر سوم زینب نفر دوم نفر دوم یه لحظه وایسی. نفر سوم شبیه ساز چیزیه؟ نفر سوم شما شدی زینب خانوم. میریم سراغ نفر دوم از بین شما و شما. نفر دوم سهند. بنابراین پرنیا خانوم نفر اولن. حرفی سخنی چیزی من به حقم رسیدم فاش میکشم. ارشیا بردار ارشیا. گوشی تو انداخت. خوش گذشت بهتون. عالی. آقا وایسا یه دقیقه وایسی. بابا وای چقدر تو صدات بلنده. الان چقدر گوه خوردم. آقا وایسی. چی می‌خواستم بپرسم واسط؟ بس که حرف میزنی. چی می‌خواد؟ واقعا چی می‌خواستم؟ آها خوش گذشت بهتون خوب بود. واقعا خوش گذشت و اینکه من با این جابستیکا 1 سال و نیم داشتم مدل می‌خوردم. الان واقعا خوش خودت بود. اگه خودم من آورده بودم. من یه چیزی داریم حالا ته برنامه از یه سری آدم‌های درست حسابی اصولا میپرسیم. هیچ شباهتی اون آدم‌ها به شما ندارن داره از شما میپرسن. یعنی چی؟ میشه لطفاً یه چیزی در نهایت به ما یاد بدین هر کدومتون. یه جمله میتونه آره میشه من شروع کنم. وای یا ابوالفضل میشه اینا رو کنترل کرده است. بفهم شما شروع. مجری سری بعد حتما عوض کنیم. چی یاد دادی الان؟ یه چیز میگم یاد بده. نمیخوام بهت بدم، میخوام عوض کنیم که یاد بگیری در آینده. خب. به فکر آینده‌ام. همین بود جمله چیزی که می‌خواستی بگی. شما بفهم. اول از همه
ممنون از این برنامه. واقعا عشق کردیم، دور هم بودیم، خوش گذشت. توصیه‌ای که دارم اینه که تو همه چی اولویت خودتون باشید. اول از همه به خودتون فکر کنید، بعد به اطرافتون. خودتون رو بیشتر بشناسید. شما بفرمایید. به نظر من اول از همه من از سوره قرآنی بیارم. همیشه خدا هست. این مهمترین چیزیه که ما میدونیم. خدا چی میگه؟ میگه و یکول و اشربو فلا تسرفوا. بخورید و بیاشامید ولی اسراف نکنید. شما دوستان بفرمایید. عزیزم خیلی ممنون از زحماتتون. خیلی خوب بود. خوبه که حق به حقدار رسید. به قرآن هم رو میکنم تو دهنتونم. تازه اوله تمام نشد. بفرمایید. حق به حقدار رسید. فکر کنم مثلا این اول بود یا این. با این کار اشتباهی هم آخر شدی بابا. آقای جمع هستم. خیلی خوب. فردم نیستی. رفقا که فردم نیستی. میشه خواهش کنم رو به این دوربین لایک و کامنت و سابسکرایب رو بگید برامون، یعنی درخواست بکنید که لایک و من اینو میسپارم به شما این بخشش. من بگم نه تو فقط تو کمتر حرف بزن. موضوع برمی‌دارید دستتون. با یعنی همون الان- موضوع ساب میزنید، زنگوله بغل رو میزنید، با همون موضوع کامنت هم اگه تونستید بنویسید. لایک، ساب، کامنت فراموش نمیشه. دیگه که جرأت داره نذاره الان از لایک کامنت ساب تمام شد. آقا دارن میزنن. آقا برنامه رو تمام کن. رفقا متشکرم. لایک و کامنت و ساب لطفا فراموش نکنید. کامنت انگلیسی بذارید، سابامون داره همینجور میریزه. این نمیفهم داستانش چیه. کمکمون کنید ان شاءالله قوی‌تر، هر قسمت قوی‌تر ان شاءالله برمیگردیم. دوستتون دارم خیلی زیاد. همه رو به این دوربین. بابا چقدر شلوغید. همه رو به این دوربین خداحافظی کنید. خداحافظ.